با سلام خدمت دوستان عزیز. تو آموزش خاص داریم نحوه تغییر دادن رمز و نام مودم رو با هم دیگه یاد بگیریم. بریم آموزش رو شروع کنیم. توی قدم اول شما باید وارد تنظیمات مودم خودتون بشید که به صورت معمول آدرس تنظیمات 192.168.1.1 که سرچ می‌کنید. وارد این صفحه میشید که باید داخل کادر یوزرنیم و همچنین پسورد خدمت پیش‌فرض ادمین رو وارد کنید. از بخش اینترفیس ستاب وارد بخش وایرلس بشید. بله، همینطور که میبینید اینجا میتونید نام مودم خودتون رو تغییر بدید و هر نامی که دوست دارید قرار بدید. برای مثال من نام مودم رو به محمدی تغییر میدم. در این قسمت هم شما میتونید پسورد یا رمز مودم خودتون رو تغییر بدید که برای مثال من رمز رو به ایران وای تغییر میدم. توجه داشته باشید که رمز باید از 8 کاراکتر بیشتر باشه. بعد روی سیو کلیک میکنیم تا تنظیمات برای شما اعمال بشه. توجه داشته باشید که بعد از اینکه سیو رو زدید برای شما اتصال به مودم قطع میشه و باید با توجه به رمز و نامی که برای مودم خودتون قرار دادید دوباره به اون وصل بشید. همینطور که می‌بینید اتصال من به مودم قطع شد و باید دوباره به مودم متصل بشم که همینطور که می‌بینید از من پسورد جدید رو میخواد که ایران وای فای رو وارد میکنم. بله، همونطور که می‌بینید به مودم متصل شدیم و آموزش اینجا به پایان میرسه. از تماشای شما